بخیر از ریو د ژانیرو برزیل. اول سفر هیجان انگیز من. میخوایم با هم 100 روز قاره آمریکای جنوبی رو بگردیم. 100 روز 12 کشور، یک قاره، و کجا بهتر از اینجا برای آغاز این سفر هیجان انگیز. ریو د ژانیرو یکی از قشنگترین شهرهای دنیا و اولین استاپ من تندیس مسیح نجات دهنده، یکی از 7 عجایب دنیا، یکی از زیباترین و مهمترین مجسمه های این شهر. اینجا دقیقاً از اون جاهایی که آدم یک عمر آرزوشو میکنه که یک روزی بیاد و اون روز یه روز میرسه که صبح بیدار باشی بگی صبح بخیر ریو، من توی ریو هستم و دارم میرم مجسمه مسیح نجات دهنده رو ببینم. از اون روزایی که آدم باید توی تقویمش و دفتر خاطراتش یه زبدر بزرگ روش بزنه و بگه یس من اینجا. بعد از چند سفر اخیرم به کشورهای خیلی جنگ زده و جایی که توریست نمیره، الان تو شوکم که چقدر اینجا توریسته و همه چی مثلا خیلی توریستی و شلوغ و صف و بعد بلیط بگیری و برنامه‌ریزی کنی و تور بگیری و اینا که خیلی مدل من نیست، ولی باید یکم عادت کنم به این سیستم آمریکای جنوبی. برای اینکه به این مجسمه بیان چند تا راه هست، یا معمولا با تور میان با ونای مخصوص از حال جاهای مختلف شهر، یا اینکه میتونی بری از یه ایستگاه قطاری هست به اسم کوموویلیو، از همونجا بلیط قطار بگیری که از داخل جنگل سرسبز و خیلی با صفایی رد میشه، مسیر رو یا رو 20 دقیقه میاد تا بالای این تپه‌ای که مجسمه رو ساختن و بعد میتونی از مجسمه خود دیدن کنی و با همون قطار هم برگردی پایین. مجسمه رو اوایل قرن 20 برزیلیا ساختن وقتی که کشورشون مستقل شده بود و دیگه از استعمار پرتغال اومده بود بیرون و کلیساها و کشیشا فکر می‌کردن که امکان داره مردم از اون جو دینی دور بشن، از ارزش‌های دینی دور بشن و تصمیم گرفتن این مجسمه رو طراحی کنن که هم یک نماد بزرگ مذهبی باشه، یه مجسمه بزرگ عیسی مسیح با دستای باز که بالای تپه هست و این حس رو به آدم میده که من ازتون مراقبت میکنم، و همچنین رو به دریا، جایی که جای ورود خارجی‌ها و آدمایی هستن که به برزیل میان و نشونه خوشامدگویی و با آغوش باز پذیرای مردم بودن هم هست. 30 متر ارتفاعشه، 1931 افتتاحش کردن و با ایده برزیلیاها و معماری فرانسوی‌ها درست شده. نمیدونم تو این 100 روز چه اتفاقایی قرار بیفته، اتفاقای خوب و بعد با چه آدمایی قرار آشنا بشم، ولی سفری که اینجوری شروع بشه با این منظره و تو اینجا فقط میتونه عالی به نظرم جلو بره. بعد از 2 ساعت خورده‌ای تلکابین داشتم پیاده می‌مدم هتل که بارون اومده و زمین خیس بود. سخت‌ترین چیزی اینه که سفر مریض بشی. من دوست ندارم از لحظه‌های سخت سفر فیلم بذارم، ولی واقعیت جای توریستی برزیل اینه که تو هیچ وقت تنها نیستی، 500,000 نفر دیگه هم آدم باهات. پله‌های معروفی که توی برزیل میشناسیم و هنرمند شیلیایی به اسم خورخه سلارون به این خوشگلی درستش کرده. یه زمانی خونه‌اش همینجا بود و این پله‌ها خیلی زشت و فرسوده بودن. شروع میکنه کم کم کاشی گذاشتن، کاشی زرد و آبی و سبز به رنگ پرچم برزیل که همسایه اول مسخره‌اش میکردن،
و بعد تبدیل میشه به این اثر هنری بزرگ و توریستا شروع میکنن براش کاشی آوردن از جاهای مختلف دنیا. الان بالای 2000 تا کاشی اینجا هست از 60 کشور مختلف که چند تا کاشی ایرانی هم هست، بریم ما هم پیداشون کنیم. خود این هنرمند هم 2013 فوت میشه. خیلی غم انگیز مرگش هم بوده. توی همین پله ها جنازه‌شو پیدا میکنن و متوجه نشدن که خودکشی کرده یا کشتنش، ولی مرگ خیلی مرموزی داشته سلارون. یاد و خاطرش ولی با این خیابون و پروژه همیشه زنده خواهد بود. خودش هم همیشه گفته که این پروژه‌ای که هیچ پایانی هیچ وقت نخواهد داشت. اینا هم کاشی‌های ایران، نقاشی‌های اصفهان، پرچمش تیر خورشید و از محترم اجزاد یه تیکه‌ای هم از ایران ببینیم. برزیل و کایپرینیاش نمیشه که بیا اینجا و کایپرینیا امتحان نکنی. کوکتل مخصوص اینجا که با شکر قهوه‌ای رو با لیمو ترش و یخ زیاد خورد میکنن، روش کاچاسا میریزن، یه رام خیلی مخصوص برزیله و با کلی یخ هم میزنن. بعضی وقتا سودا روش میریزن ولی کایپرینیا اصل بدون چیز اضافه است. بزنیم ببینیم تو خود ریو کایپرینیا توی سلارون چجوریه. سلامتی. کایپرینیایی که اینجا میخوریم قیمتش خیلی ارزون‌تر از جای دیگه است. 10 ریال برزیل که میشه $2 آمریکا و خیلی هم قوی‌تره معمولاً و خیلی هم خوشمزه‌تره. سبزی پلو با اختاپوس خیلی خوشمزه است. جاتون خالی. برزیل هم غذاش خیلی شبیه پرتغاله، مسلماً چون مستعمره پرتغال بودن. توی پرتغال هم هر غذایی سفارش بدی همیشه هم برنج میارن هم سیب زمینی. اینجا هم دقیقاً همینطوره، کنار غذاشون هم برنج هم همیشه هم سیب زمینی. وارد کلیسای سان سباستیان بشیم توی ریو د ژانیرو. خیلی معماری متفاوتی داره. آدم اصلا انتظار نداره که کلیسا باشه و داخلش هم خیلی متفاوته. خیلی ها میگن که الهام گرفته شده از معابد مایا ها هستش، شبیه هران برعکسه و خیلی هم کلیسای قدیمی نیست ولی از بیرون آدم حس ساختمان‌های قدیمی سوویت و شوروی و اینا رو بهش دست میده.
کابین شدیم بریم کله قندی رو تو ریو ببینیم. یکی از کوههای خیلی باحال شب دریا. سلام علیک. خیلی هیجان داریم چون یکی از حساس‌ترین بخشای سفر برزیل یه عروس برزیل پیدا کنیم. کله قنده اینجا گرفتم برای بنیامین بخونیم چون عاشق دختره برزیل. عاشق دختره آمازونی برزیل دیگه کلا فقط آمازونی. چشمش فقط دختره آمازونی گرفته. فقط اون خوش آمد صبح میگه فقط آمازون. اگه ندیدین ویدیو آمازونش حتما ببینید توی یوتیوب که بفهمید چرا انقدر دل بنیامین توی آمازون گیر کرده. خب با تلکابین یه قسمت رو میای بالا اینجا پیاده میشی، میتونی یه ویوی داری یه چرخی بزنی و بعد یه تلکابین دوم بس باشین بریم. بلیتش هم تقریبا $35 این رفت و برگشت این تلکابین. خب این کوه کله قندی که الان میریم میبینیمش از سنگای گراناتیه که طی میلیون‌ها سال فرسایش کنار اقیانوس اینجا به وجود اومدن. خیلی اینا این شهر ریو رو خاص میکنن. یکی از معدود شهرهای دنیاست ریو که کلی کوه و جنگل‌های بارونی دقیقاً کنار دریا قرار دارن داخل شهر و همه اینا رو توی فاصله خیلی نزدیک میتونی ببینی. و این کوه هم به خاطر شکل و فرمی که داره بهش میگن کله قندی. فوق‌العاده ریو از بالای کوه کله قندی. اون روبرو هم ساحل خیلی معروف کوپاکابانا و پشت ساحل ایپانئما. تنها چیزی که توی ریو رو مخه این تعداد زیاد آدم ها صف هر جا که میریم، یعنی هیچ جا تنها نیست. نمیدونم غروب آفتاب به این معمولی چرا دارن خودشون میکشن. چجوری صف وایسادن. از این غروب معمولی تر تا حالا دیده بودین تو زندگیتون؟ ویو خط اول بالای تلکابین به سمت پایین چراغایش که هم روشن کردم. خب امروز اومدم خط امروز اومدم خطرناکترین و فقیرترین محله ریو. ببینیم که این محله چه خبره. Uau, diretamente da maior. Para onde? My name, Yushi. Yushi. Patrick. Dinheiro. Bora, Patrick. از اولش که خوب داره شروع میشه. ببینیم تو این منطقه Da onde? Luxemburgo? Não. به روسینیا خوش اومدیم. بزرگترین فاولای ریو و قاره آمریکای جنوبی.
روسینیاس بزرگترین فاولای قاره آمریکای جنوبی. فاولا جایی میگن توی این قاره که خونه‌هایی که به طور غیر رسمی ساخته شدن و قشر فقیر جامعه اونجا زندگی میکنن. ریو شهریه که بزرگترین فاولا رو داره و هزار فاولای مختلف توی این شهر هست. 6 میلیون نفر جمعیت این شهرن که از این 6 میلیون نفر 2 میلیون یعنی از هر 3 نفر 1 نفر توی یه فاولا زندگی میکنه. اینجا روسینیا بزرگترین فاولایه که بین 70 تا 140 هزار نفر آدم اینجا زندگی میکنن. محله خطرناکیه، اسم و نام خوبی نداره. خیلی به خاطر بدنامی و خطرناک بودن این فاولا حتی از سفر کردن به برزیل امتناع میکنن. بریم ببینیم توی محله چه خبره، چرا انقدر خطرناکه و زندگی توی این منطقه شهر چجوریه. هنر و موسیقی و نقاشی برزیل از دل همین فاولاها در اومده. به خاطر همینم خیلی از جای منطقه که میری خیابونا و دیوارا ساختمون همه پر از نقاشی. البته که کلا تو برزیل مخصوصا ریو سائو پائولو خیلی استریت آرت معروفه، ولی خب اینجا یه شکل و شمال دیگه داره. توی خونه توی کافه بار اومدم که پرچم نمیدونم 20 تا 30 تا کشور و اکثرا مال آمریکای جنوبی رو روی سقف نقاشی کردم و جالبه که پرچم ایران هم اینجا هست. یکی از چیزایی که فاولای برزیل رو خیلی متفاوت میکنه تا زاغه‌های کشورهای دیگه و محله‌های فقیرنشین اینه که اینجا این محله‌ها توی تپه‌های بسیار زیبا و خوش ویو شکل گرفتن، چیزی که تو خیلی از شهرها شاید برعکس باشه. معمولا بالای ارتفاعات و بالای کوههای زیبا جایی که ویو خیلی قشنگ به دریا داری، جایی که محله‌های ثروتمند هستن و هر چی پایین‌تر میری فقیرتر میشن. اینجا دقیقاً برعکسه. حتی تو خود فاولا هم خونه‌هایی که ارتفاعشون بالاتره قیمتشون کمتره، به خاطر اینکه خب مسافت زیادی رو اون وقت هر روز بعد از کوه برن پایین و بیان بالا، چون کسایی که اینجا زندگی میکنن هزینه که بخوان سوار موتور بشن یا هزینه ماشین رو بکنن رو ندارن که بدن. این هم ویو فقیرترین منطقه ریو. ویو به این قشنگی از اقیانوس اطلس. تمام این خونه‌هایی که میبینین جزو فاولای روسینیا هست. من محله‌های فقیرنشین خیلی از کشورها رو رفتم و فکر می‌کنم یه بخش مهمی از اون شهر و جامعه هست که این قسمتش هم دیدن، ولی خب تا حالا منطقه خطرناک و فقیرنشینی به این خوشگلی و ویو زیبا ندیدم. البته که این به معنی نیست که زندگی اینجا راحت و آرومه، 100% سختی‌های خودش داره و هیچ شکی نیست که شرایط زندگی توی اینجا بسیار بده و قابل مقایسه با قشر متوسط یا پولدار برزیل نیست. برزیل کشوری که فساد توش بیداد میکنه با یه حد و لول غیر قابل مقایسه‌ای با خیلی از کشورهای دنیا. خب جمعیت خیلی زیادی هم داره و فاصله طبقاتی هم بسیار بسیار زیاده. حتی تو منطقه های توریستی و شلوغ شهرم که میری، مثل ساحل کوپاکابانا، ایپانما، جاهایی که خب شرایط بهتره با توریستی و همه چیزی که هست، هم هر گوشه کناری که نگاه کنی آدمای فقیر یا بی خانمان میبینی که کنار خیابون نشستن یا از ظاهرشون مشخصه که اوضاع خوبی ندارن و یعنی این رو تو هیچ جای شهر نمیتونی روش کاملا چشم ببندی. و خب اینکه 2 میلیون نفر توی فاولاها زندگی میکنن، گفتم از هر 3 نفر 1 نفر، یک رقم خیلی قابل توجهیه. فقر زیاد توی آمریکای جنوبی و یه سری کشورها، برزیل و تو شهرهای بزرگ مثلا ریو و سائو پائولو، باعث شده که جرایم خیابونی خیلی زیاد باشه، دزدی، جیب زنی فوق زیاد باشه که ناامنی این قاره، این کشورها، خیلی از این شهرها برده پایین و باعث نگرانی خیلی آدما میشه.
و واقعا از اومدن به این جاها خودداری میکنن. حالا من تازه این سفر شروع کردم، اولین بار تو قاره میام، ولی تا اونجایی که من تو این چند روزه میبینم و اون اطلاعاتی که من جمع کردم، تجربه نکردن این قطعه از دنیا که واقعا از نظر زیبایی و فرهنگ و آدماش و همه چیز مرتبط بهش، موسیقیش، غذاهاش و همه اینا که فوق العاده منحصر به فرده و خاصه، واقعا ارزششون داره که آدم این خطر رو به جون بخره که خطرش هم اونجوری نیست. مهم اینه که بدونی کجا میری، کی میری، با کی میری، چیکار میکنی و یه سری رعایت‌های خیلی کلی رو انجام بدی که آدم تو خیلی از شهرهای بزرگ دنیای دیگه هم باید انجام بده. یه سری رعایت‌هایی که واقعا چیز عجیب غریبی نیستن و با رعایت کردن یه سری نکات میتونی خیلی امن توی این مناطق سفر کنی. همیشه ریسک این هست که آدم بالاخره اتفاقی براش بیفته، دزدی بشه، ولی خب این ریسکا توی شهرهایی مثل بارسلون، مادرید، روم، لندن، توی این شهرها، تو خیلی از شهرهای آمریکا واقعا کمتر نیست ریسکش. امنیت خیلی موقع تو اونجور کشورها پایین‌تره، سان فرانسیسکو مثلا، لس آنجلس، و این که آدم کلاً حواسش به وسایلش باشه، تیپ لباس پوشیدنش تو این جوجه ها چجوری باشه، اینا خیلی مهمه. مثلا چند تا چیز من بهتون میگم که اینجا خب من دارم خیلی رعایت میکنم بیشتر از جاهای دیگه. مثلا من کلا دیدین خیلی ساده لباس میپوشم، ولی خب علاوه بر اون معمولا من گوشواره دوست دارم بندازم و اینا، هیچ چیز زیورالاتی به خودم ننداختم، حتی اپل واچ هم باز کردم. حواسم هست دوربینم کجا میذارم، همیشه یک کیف بغلی دارم که جلومه، یعنی خیلی مهمه که همیشه کیفت، موبایلت، اینا جلوت باشه، پشتت نباشه و خلاصه حواست دور و برت باشه. خیلی بی هوا مثلا گوشه خیابون یا کنار چراغ قرمز وای نستی با تلفنت چیزی رو نگاه کنی. اگه حتما میخوای چیزی رو چک کنی، آدرسی چک کنی، بهتره گوشه‌ای بری، تو مغازه‌ای بری و اینا چیزای خیلی کلی هستن که ساده هستن ولی با رعایتش آدم میتونه سفرش رو خیلی بی خطرتر انجام بده. شیرینی داره، مرغ داره و چیزای مختلف. عالیه. با راه رفتن توی این منطقه های روسینا واقعا چیز خیلی عجیب غریبی آدم نمیبینه. شبیه همه مناطق دیگه ریو هستش و واقعا اونجوری بگی فقر، چشمگیر یا شرایط خیلی عجیب غریبی هم نیست. خیلی همه چی نرماله. بیشتر خطرهایی که اینجا هستن معمولا توی شب و جاهای کم خارج از مثلا منطقه مرکزیت اینجا داره که البته خب خیلی هم امنیت اینجا رو بهتر کردن، ولی خب خطر فاولوهای اینجا شوخی نیست. نکته تلخ یا شیرین، اینو تو جواب بده که تلخ یا شیرین، اینه که این فاولاها به یه منبع درآمد گردشگری تبدیل شدن و توی چند سال اخیر تورهای خیلی زیادی میارن آدم‌ها رو اینجا برای بازدید از فاولا، که حالا خیلی واقعا این ایده رو دارن که خب این درست نیست. خب من واقعا جواب درستی براش ندارم. الان ناخواسته به یکی از این تورها اومدم و اصلا این منطقه رو حس نکردم. این دلیل اینه که کلا من از هر توری سعی میکنم اجتناب کنم، حالا مهم نیست توی فاولا باشه جای دیگه، اما تا وقتی که پولش به این آدما کمک کنه به نظر من اوکیه. وجود همچین تورهایی به امنیت این مناطق کمک میکنه. همین که توریست میاد و میره خودش باعث شده که حضور پلیس اینجا زیاد باشه و
اتفاقای بعد کمتر بیفته. اینم خودش به نوبه خودش خوبه، اما خب اینکه آدما رو بیاری اینجا و تماشا کنن فقر و زندگی بعد بقیه رو به نظر من جالب نیست. البته تو این تجربه که من الان داشتم واقعا همچین چیزی نبود. یه تور پیاده روی بود که حالا بریم یه غذایی بخوریم و یه ویوی ببینیم و هیچ اینتراکشنی با آدما نداشت. اگه سفر من دیده باشید می‌دونید که من مدل سفر کردن یه جوری است. خودم دوست دارم برم تو دل شهر، تو دل اینجور منطقه، نه اینجور منطقه فقط همه جور منطقه و با همه جور آدم خودم ارتباط برقرار کنم، زندگیشون رو ببینم، از سختی‌هاشون بشنوم، از خوبی‌های زندگیشون بشنوم. دیگه از سقف اومدم پایین، اون خونه‌ای که اونجا می‌بینید تو دل فاولای